فروردین. در ابتدای هفته با ماه کامل در تورس احساس همدلی و مهربانی بیشتری نسبت به دیگران دارید و از ارتباطات اجتماعی با افرادی که به شما نزدیکتر هستند لذت میبرید. این روزها فرصت خوبی برای برقراری ارتباطات دوستانه و صمیمانه است. حتی در محیط‌های اداری با کمی از این صمیمیت کارهای شما سریعتر راه خواهد افتاد. تا میان هفته ماه اثری به برج شما دارد که احساسات شما را افزایش می‌دهد. خبر خوب این است که این تأثیر می‌تواند به خوششانسی شما نیز کمی اضافه کند. به همین دلیل انرژی احساسی و بخت و اقبال شما تا سه‌شنبه مثبت و پر انرژی خواهد بود. حتی در این روز شرایط برای انجام کارها و وضعیت مالی شما مطلوب خواهد بود و کارها به خوبی پیش می رود. پیشنهادات کاری وجود خواهند داشت و حتی سودده هستند. در روزهای منتهی به پایان هفته اما مراقب دارایی و وضعیت مالی خود باشید. هیچ چیز را مفروض ندانید و از اموالتان محافظت کنید. ماه کامل در این هفته در بخش مالی شما قرار می گیرد که ممکن است ناگهان باعث افزایش درآمد یا به دست آوردن حجم مال برای شما شود. فرصت گرفتن وام‌ها را از دست ندهید. حتی ممکن است هدیه از دوست یا معشوق خود بگیرید. بلیت یک نمایش یا یک روز مرخصی غیرمنتظره از طرف رئیستان. در بلند مدت هدف این است که وابستگی به این خوششانسی‌ها را کاهش دهید. برای ایجاد اعتماد و امنیت مالی نیاز به سرمایه‌گذاری پایدار دارید. اما فعلا این فراوانی را جشن بگیرید و سخاوتمند باشید، زیرا آنچه با دیگران به اشتراک می‌گذارید به شما باز خواهد گشت. به خاطر داشته باشید که در این پایان هفته موضوعات زیادی برای توجه وجود دارد و ممکن است برخی از آنها شما را تحت فشار قرار دهند. کلید موفقیت این است که اجازه ندهید این فشارها شما را از مرکز تعادلتان دور کند. در واقع اگر ترس‌های شما به ارتقای ایده‌ها و تبدیل آنها به راه حل‌های پایدار کمک نمی‌کنند، احتمالاً فقط باعث سردرگمی شما می‌شوند. اولویت بندی حقیقتاً در هر کاری که انجام می‌دهید، اعتماد به نفس شما را تقویت کرده و قدرت عملتان را بیشتر می‌کند. قرارهای روز آخر هفته نتایج مهمی دارند. وقت تصمیم گیری فرا رسیده. شعار این هفته شما: رها کردن نقطه شروع است. باید رها کنم. اردیبهشت. در ابتدای هفته روابط شما با همکاران و گروه‌ها گرم و پشتیبانانه خواهد بود. ممکن است لحظاتی احساس کنید که ثروتمندتر از همیشه هستید و فرصت‌هایی برای افزایش درآمدتان پیش رو ظاهر می‌شوند. این زمان خوبی برای قدردانی از خوششانسی و برکت‌های زندگیتان است. شاید اضافه کردن یک بخش به شغل و کار فکر بدی نباشد. در میان هفته با تاثیرات ماه کامل می تواند باعث تنش و اختلاف با افرادی شود که به شما نزدیک هستند، به خصوص با خواهر یا برادرتان. بهتر است در این روزها مراقب باشید و از بروز سوء تفاهم‌ها و برخوردهای غیر ضروری جلوگیری کنید. حتی شاید اشتباهی را بر گردن دارید ولی فرد عاطفی را مقصر می‌دانید. خون سرد باشید و به سادگی اشتباه را بپذیرید که جایگاه بزرگ شدن را ایجاد می‌کند. روزهای نزدیک به پایان هفته انرژی غیر منتظره‌ای ممکن است باعث لغو یا تأخیر در برنامه‌ها و تغییرات ناگهانی شود. این دوره مستعد وقوع حوادث ناخواسته است. پس دقت و احتیاط کنید. به خصوص جریمه شدن و به دردسر افتادن با بی‌حواسی را مراقب باشید. با انرژی ماه حتی در پایان هفته شاید دلتان بخواهد ظاهر خود را بهبود دهید. از خرید کت جدید برای پاییز گرفته تا تغییر در روتین مراقبت از پوست یا حتی رنگ کردن مو. زمان مناسبی برای برجسته تر شدن هست. پس پنهان نشوید. اصلا نیازی نیست که مدام به مقایسه دیگران با خود مشغول شوید. خودتان کافی هستید. از آن لذت ببرید. واریزی حقوق قدیمی درست همین زمان تمام فکری بودن شما را تمام می کند. مشکلات سلامتی یک گام رو به بهبود برمی دارد و حتی حس سنگینی چند هفته قبلی از شما دور خواهد شد. بهترین کار فعال بودن هست. سعی کنید خود را در خانه حبس نکنید.
از رسیدن نتیجه آزمون یا درخواستی که چندان موفقیت آمیز نبوده شاید کمی تصمیمات شما به هم بریزد. ولی بدانید هر اتفاقی حکمتی دارد. باید ذهن بازی داشته باشید. روز آخر هفته برای شما زمان تغییر و تحول است. پس بهتر است مقاومت را کنار بگذارید و پذیرای تغییرات باشید. اگر هنگام فشار و استرس میل به آهسته حرکت کردن یا عقب نشینی دارید، به این موضوع توجه کنید و کنجکاو باشید. این زمان برای به حرکت درآوردن و به کارگیری ارزش‌ها و اولویت‌های شماست تا بتوانید با آنها هماهنگ‌تر عمل کنید. حتی در اسباب کشی‌ها خیلی سختگیری نکنید. شعار این هفته شما: زیبایی راهنمای روح من است، به دنبال زیبایی‌ها خواهم رفت. خرداد: در ابتدای هفته در مرکز توجه قرار خواهید داشت و افراد بیش از همیشه متوجه حضور شما می شوند. خوشبختانه آنها شما را صبور، فهمیده و مهربان خواهند دید که باعث بهبود روابط با دیگران می شود. حتی توسط یک واسطه فردی به دنبال برگشت به سمت شماست. در رابطه با رؤسا، والدین و افراد در موقعیت‌های قدرت انگار مثل یک آهنربا خواهید بود. همچنین هفته عالی برای روابط عاشقانه و صمیمانه است و افراد به دلیل خوشبینی و نگاه مثبت به شما به سمتتان جذب می‌شوند. ارتباطات شما با دوستان و گروه‌ها نیز بسیار موفق خواهد بود. برای خبر موفقیت آزمونی حتی ممکن است از دیگران هدایایی یا لطف‌هایی دریافت کنید. پس گرفتن وسیله‌ای خیال شما را راحت می‌کند و حالا وقت تصمیم گیری هاست. در روزهای منتهی به پایان هفته بهتر است به سلامت جسم و روح خود توجه ویژه‌ای داشته باشید، زیرا ممکن است اتفاقاتی پشت صحنه تأثیرات منفی روی شغل یا سلامتی شما بگذارند. با آرامش و توجه به خود می توانید از انرژی‌های نامطلوب دور بمانید. حتی یک چکاپ خیلی از ساده ترین کمبودها را مشخص می کند و در مسیر درمانی قرار خواهید گرفت. بهترین راه برای دسترسی به شهود و جرقه‌های خلاقانه که شما را به زندگی هیجان زده برساند این است که ابتدا در لحظه حال حضور داشته باشید و با ارزش‌ها و واقعیت‌های زندگی خود هماهنگ باشید. این نوع پایه‌گذاری به شما کمک می‌کند تا به خردی دست یابید که از تجربه‌های زندگی حاصل شده، نه از تئوری‌هایی که ممکن است شما را از مسیر اصلی منحرف کند. پس سفرها و در لحظه تفریح کردن و گردش‌های کوچک اصلاً هم وقت تلف کردن نخواهد بود. برای میهمانی عروسی یا نامزدی فردی آماده شوید که جمع مهمی هست. به جز این شادی، پیشنهادات سرمایه‌گذاری اتفاقی خواهید داشت که شما را از اشتباهاتی بیرون خواهد کرد. به صحبت فردی که تجربیات بالا دارند گوش بدهید که همینها کمک‌های کائنات بابت درخواست کمکی است که خود شما ارسال کرده بودید. شعار این هفته شما: با پر کردن درونم زندگی را هم پر از نعمت خواهم کرد. تیر: در ابتدای هفته به دلیل حاکمیت ماه بر زودیاک شما، تاثیرات ماه کامل در برج تورس به شکل خاصی به احساسات شما اثر می‌گذارد. این ماه کامل ممکن است باعث تغییرات ناگهانی در اولویت‌ها و یا جرقه‌هایی از بینش‌های جدید برای آینده شود. اگرچه ممکن است دست کشیدن از رویاهای قبلی دردناک باشد، اما مسیری که اکنون به سوی آن گام برمی‌دارید همراستاتر با خواسته‌های واقعی شما است. این زمان مناسبی است تا به گروه‌هایی بپیوندید که با علایق شما هماهنگ هستند و وارد دنیای اجتماعی جدیدی بشوید. با خرید یک بلیت، یک وسیله مهم، بار سنگینی از کارهای انجام نشده از دوش شما هم برداشته خواهد شد. تا میان هفته تنش‌های جزئی و ناراحتی‌هایی که در روابطتان وجود داشتند انگار از شدت خود رد شده و در حال محو شدن هستند. مدتی است که بین احساسات متضاد خود و نظرتان درباره برخی افراد دچار سردرگمی بودید. اما اکنون با اطلاعات جدیدی که به دست می‌آورید می‌توانید تصمیمات قطعی‌تری بگیرید. احتمال صحت حدسیات و شهود شما بسیار زیاد است، چرا که حس ششم شما همواره فعال است. اگر از بیان احساسات خود ناراحت هستید، بهتر است با روش خودتان و آرام از شرایط فاصله بگیرید. نیازی نیست نیازهای دیگران را برآورده کنید. بر حفاظت از قلبتان تمرکز کنید.
میان هفته پیگیر مدرکی باشید که شاید اگر تماسی که باید گرفته نشود تا زمان دوری به تأخیر خواهد افتاد. برای مرخصی‌ها از همین حالا تلاش کنید که وقت از دست نرود. روزهای منتهی به پایان هفته ممکن است با یک حقیقت غیر قابل تغییر روبرو شوید که شما را در شرایطی با حس گیر افتادن قرار دهد. اگر بتوانید تنظیمات احساسی و ذهنی لازم را برای پذیرش این وضعیت انجام دهید، احتمالاً کمتر دچار اضطراب و نگرانی خواهید شد. شما گزینه‌هایی دارید، اما شاید لازم باشد که ابتدا درون خود را تغییر دهید تا بتوانید شرایط بیرونی را نیز تغییر بدهید. این یکی از آن زمانهایی است که باید رها کنید تا بتوانید نگه دارید. استعفای مد نظر می‌تواند خودش برگ برنده‌ای برای گام بعدی شما باشد. با پیشنهاد عاطفی فردی که همیشه در محیط‌های مشترک او را می‌دیدید، پایان هفته شما کمی متفاوت است، ولی او مدت هاست که دلبستگی به شما را پیدا کرده. شاید شما هم نیاز دارید به کمی تایم برای دلبستن به این فرد. شعار این هفته شما: بزرگ آرزو می‌کنم و گام‌های بزرگ برمی‌دارم. کار نشد ندارد. مرداد. در ابتدای هفته فشار زیادی برای دستیابی به اهداف تحصیلی و حرفه‌ای خود احساس می‌کنید که بیشتر این فشار را خودتان بر خود تحمیل کردید. بهتر است امیدهای واقع بینانه‌ای تعیین کنید تا بتوانید آنها را تحقق ببخشید. اگر در کلاس عقب مانده اید، تلاش بیشتری برای بالا بردن نمراتتان در امتحانات و مقالات پیش رو واقعاً لازم است. جستجوی روش‌های جایگزین برای کسب نمرات دلخواه بسیار مهم است. از استاد خود بپرسید آیا کارهای اضافی یا اعتباری وجود دارد که بتوانید اون را انجام بدید تا میانگین خودتون رو بالاتر ببرید. برای حکم قانونی گشایش و خبر مثبت پیش روست. آن چیزی که حق شما بوده بالاخره بعد از این همه تلاش و پیگیری به شما داده خواهد شد. اسباب کشی ها به پایان می رسند و محیط جدیدی که برای زندگی یا کار و شغل در نظر گرفتید بهترین ها را برای شما رقم می زند. خوشبین باشید. روزهای منتهی به میان هفته ماه کامل در برج تورس پروفایل عمومی شما را افزایش داده و توجهی که مدتی است به دنبالش بودید را به شما جلب می کند. شاید به شیوه غیر منتظره، اگرچه مدت هاست برای چنین شناخته شدنی منتظر بوده اید. این وضعیت همچنان میتواند شما را تحت فشار قرار دهد. هرچه بیشتر به سیستم‌های مستحکمی که دارید تکیه کنید، بیشتر میتوانید به اهداف بزرگتر خود دست یابید. بگذارید آنچه در زندگی شما ثابت است، هر روز به شما نیرو بدهد. در شغلی که دارید حالا وقت درخواست بالا بردن حقوق است. آن را از دست ندهید. روزهای منتهی به پایان هفته احساسات عمیقی در شما را بیدار می کند که ممکن است باعث شود به مسیری که در زندگی خود انتخاب کرده اید و نحوه رسیدن به اهداف خود دوباره فکر کنید. عجله نکنید که احساسات خود را به ایده ها و سپس به عمل تبدیل کنید. برای فردی که خودش دور شده فعلا صبر کنید و با عجله از او درخواست برگشت نکنید. ابتدا با هر آنچه که درون شما بیدار شده کنار بیایید. تغییرات در راه است، اما برای انجام تغییرات درست ابتدا باید نقطه شروع خود را به خوبی درک و تقبل کنید. مسافری از سفر باز خواهد گشت و با سوغاتی و اخبار خوبش زندگی شما را هم زیبا خواهد کرد. بعد از میهمانی ها کمی مدیتیشن در ساعت پایانی هفته را به خاطر تنبلی کنار نگذارید. سنگینی نگاه دیگران را به نوعی باید شست و از بین برد. شعار این هفته شما: آماده دریافت بهترین ها هستم. تلاش من حالا جواب خواهد داد. شهریور. در ابتدای هفته از آنجایی که شما انرژی زیادی به دیگران می دهید، بهتر است کمی عقب بکشید و این انرژی را صرف خودتان کنید. این ممکن است به معنای قطع ارتباط از شبکه‌های اجتماعی و فعال کردن حالت مزاحم نشوید در گوشی باشد. اگر نیاز دارید گهگاهی با دوستان خود ارتباط برقرار کنید به شکلی که باعث آرامشتان شود، ولی این کار را انجام دهید. برای مراقبت از خود باید یاد بگیرید که خودتان را در اولویت قرار بدهید. اگرچه ممکن است ابتدا از این کار ناراحت بشوید، اما تعیین مرزها ضروری است و شاید نیاز باشد افرادی که شما را تخلیه می‌کنند را کمی کنار بگذارید.
حتی نسبت به تماس‌های مدیر مربوطه وقت و بی وقت به او تذکر لازمه را بدهید. تاییدیه برای قبولی کمی انرژی شما را بالاتر خواهد برد. برای ویزای مد نظر کسری وجود دارد که به شما اعلام خواهند کرد. چک کردن ایمیل را فراموش نکنید. تا میان هفته ماه کامل در برج تورس به شما انرژی خاصی میبخشد و باعث می شود با انگیزه فراوان به یادگیری درس‌های جدید بپردازید. شاید حتی اولین 15 درس از یک زبان جدید را در یادگیری و کلاستان تمام کنید و همه متعجب بشوند. همچنین ممکن است برای یک سفر کاری یا تعطیلاتی ناگهانی با یکی از بهترین دوستانتان آماده شوید. اگرچه بخشی از وجودتان احساس گناه می کند که چرا این هفته آرام و پربار را به کارهای مفیدتری اختصاص ندادید. تجربه هایی که اکنون به دست می آورید به شما انرژی می دهد که بقیه فصل را با قدرت بگذرانید. تجربه ها حین عمل مهمترین و به درد بخورترین ها هستند. روزهای پایانی هفته زمان مناسبی است که با دیدی گسترده به گزینه‌های پیش رویتان نگاه کنید. اگر بتوانید در راستای اولویت‌ها و ارزش‌های خود عمل کنید، نه تنها از نتیجه رضایت خواهید داشت، بلکه درونی آرامتر و احساس آرامش بیشتری خواهید داشت. شما نمی‌توانید همه کارها را یکباره انجام دهید، اما می‌توانید لحظه حاضر را با نیت و وضوح هدفمند پیش ببرید. برای ساعت پایانی هفته پولی که برای خرید یا بستن قراردادی جهت تهیه دارایی لازم داشتید تکمیل خواهد شد. فرصت‌های خوبی پیش روی شماست. انرژی هایی که طی یک سال گذشته را خرج کردید حالا با سرعت به خود شما باز خواهد گشت. شعار این هفته شما: از همه چیز انگیزه میگیرم و خلاقیتم را متوقف نمی‌کنم. مهر. در ابتدای هفته برای دوری از تاثیرات منفی اخبار و اتفاقات جهان ممکن است سرتان را در ابرها نگه دارید و از مسائل روزمره فاصله بگیرید. اگرچه فاصله گرفتن از اخبار و حوادث احساس آرامش بخشی دارد، اما نمیتواند راهی برای زندگی برای همیشه شما باشد. این حالت ممکن است در نظر دوستانتان به عنوان بی‌توجهی یا عدم علاقه به موضوعات مهم تلقی شود و کمی تنش ایجاد کند. زندگی در دنیای خیالی برای چند دقیقه خوب هست، اما در نهایت باید به واقعیت بازگشت. در محیط‌های دوستانه قرار می‌گیرید که متوجه می‌شوید چقدر زندگی شما سطح بهتر و موفق‌تری دارد. پس دست از گله بردارید و شکرگزاری کنید. تا میان هفته ماه کامل ممکن است یک حمایت عاطفی غیرمنتظره یا کمک مالی ناگهانی را به همراه داشته باشد که شما را در یک بحران شخصی یاری می کند. از این تجربه یاد می گیرید که ارزش حضور افراد در لحظات مهم زندگی بیشتر از هر تاریخ، پیشینه و گذشته‌ای هست. همچنین شاید شگفت زده شوید که چه کسی در این لحظات برای شما اهمیت قائل هست. اکنون زمان مناسبی است که بدون خجالت درخواست کمک کنید و برنامه پایدار برای پرداخت بدهی‌های خود را تدوین کنید. پیدا شدن خانه بهتر را در مسیر سرنوشت دارید، پس برای بستن قرارداد خیلی عجله نکنید. روزهای منتهی به پایان هفته اگر از مسیر پیش رو رضایت ندارید، به خاطر داشته باشید که شما قدرت تغییر آن را دارید. ممکن است با مشکلاتی روبرو شوید. اگر قدرت و اختیار خود را فراموش کنید، شاید لازم باشد وابستگی‌های خود به باورها و عادت‌ها و انتظارات قدیمی را رها کنید، که البته کار آسانی نیست. با پذیرش ناهماهنگی و ابهام در فرایند تغییر راحت‌تر می‌توانید به امکانات جدید دست پیدا کنید و اصلاً شرایط مطلوب خود را ایجاد کنید. پرداختی‌هایی از قول‌های قدیمی از سمت یکی از افراد خانواده حس و حال زندگی و کیفیت آن را برای شما بهتر خواهد کرد. حتی شاید خرید وسیله نقلیه یا تعمیر و تعویض آن خیلی کار انجام نشدنی به نظر نرسد. وقت تغییر سرمایه‌گذاری‌ها در پایان هفته از راه می‌رسد. با تغییر وضعیت در این زمان از ضرری نزدیک به درستی جلوگیری کنید. برای خرج ناگهانی منزل نگران نباشید. هزینه زیادی نخواهد داشت. استرس شما مخرب‌تر است.
شعار این هفته شما. مهربانی میکنم و میدانم کائنات بیشتر به من باز میگرداند. آبان. در ابتدای هفته استرس های پیش و پس از یک قدم مهم ممکن است همچنان در شما باقی مانده باشد. شما سعی کرده اید این تنش ها را درونی کرده و به ظاهر آرام بمانید. اما این هفته ممکن است فردی از آشنایان یا همکلاسی هایتان اعتقادات و احساسات شما را به چالش بکشند. پیش از آن که عصبانی شوید، لحظه‌ای درنگ کنید و پاسخی منطقی و آرام ارائه دهید. نمی توانید با آتش را خاموش کنید، اما می توانید با قدرت استدلال خود دیگران را به درک دیدگاه‌های خود ترغیب کنید و حتی نظرشان را تغییر دهید. برای درآمد از کاری که کمی شما را ناامید کرده بود، تکانه‌های خوبی از این زمان رخ می‌دهد که متوجه می‌شوید ادامه و تلاش واقعاً جوابگوست. بلند شدن از بستر مریضی و بیحالی که حس زندگی را مجدد به شما می‌دهد امکان وقوع دارد. حتی عمل جراحی به تعویق افتاده با موفقیت انجام خواهد شد. تا میان هفته ماه کامل در تورس ممکن است به یک تغییر ناگهانی در روابط نزدیک شما منجر شود. شاید یک اتفاق غیرمنتظره مثل جدایی یا حتی یک آشنایی جدید در یک میهمانی که شما را به وجد می آورد. مهم نیست که چه پیش می آید. نکته این است که شما در حال یادگیری هستید. اهمیت لذت و ارزش‌های خود را حالا متوجه می شوید. اکنون زمان آن رسیده که به خوشبختی خود توجه کنید و آن را طلب کنید. کارهای قانونی کشدارتر از چیزی است که فکرش را می کردید. پس خون سرد باشید. روزهای منتهی به پایان هفته زمان خوبی برای غرق شدن در نگرانی‌ها یا دست و پا زدن در برابر مشکلات نیست. در ازا از هدیه یا پاداشی ناگهانی لذت ببرید. با انرژی ماه که در بخش روابط شما قرار دارد، عاقلانه است که تصمیم‌هایی بگیرید که در کوتاه مدت قادر به اجرای آن باشید. لازم نیست همه چیز را یکباره انجام دهید، اما بهتر است اولین گام را در جهتی بردارید که به آن حس خوبی دارید. اگر تغییر اجتناب ناپذیر است، شما چگونه می‌خواهید شرایطی را ایجاد کنید که به بهترین شکل به رشد و تکامل شما منجر شود؟ دور همی‌های پایان هفته برای شما روشنگری به همراه دارد. کسی که مدام بدگویی و حرف‌های منفی در مورد شما داشته، بالاخره دستش رو می‌شود. ولی در برخوردهای خود دقت کنید. مبادا با حرفی جنجال بزرگتر و حتی مشکلات قانونی و قضایی ایجاد کنید. تولد شما مبارک. شعار این هفته شما: کمی آهسته تر و آرامتر. راه من همین را کم دارد. آذر. در ابتدای هفته کلمات شما قدرت زیادی دارند، اما این به آن معنا نیست که باید آنها را بدون توجه به احساسات دیگران بازگو کنید. بهتر است با احتیاط بیشتری صحبت کنید تا احساسات شریک عاطفی یا فرد مورد علاقه تان را که این هفته حساس‌تر از معمول هستند آسیب نزنید. حتی در محیط کار و محیط قانونی مراقب کلمات خود باشید. برای شخص عاطفی، حتی اگر این به معنای خریدن گل برای آنها یا ارسال پیام محبت آمیز هست، همین کار را انجام دهید. گاهی افراد نیاز به اطمینان خاطر دارند تا در رابطه احساس امنیت کنند. این رفتار باعث می شود در آینده بهتر بدانید که چگونه در موقعیت‌های مشابه عمل کنید، بدون اینکه از مشکلات فرار کنید و آن را نادیده بگیرید. تا میان هفته ماه کامل در برج تورس روی روند کار و برنامه‌های روزانه شما تاثیر خاص می‌گذارد و باعث می‌شود احساس کنید که نیاز به تغییراتی عمده در شیوه زندگی روزانه تان دارید. اکنون زمان مناسبی است برای تعیین وقت‌های پزشکی، رسیدگی به کارهای اداری به تعویق افتاده یا استفاده از کد هدیه‌ای که برای کلاس یا خریدی شما دریافت کرده بودید. اگرچه در برخی جنبه‌ها از مسئولیت‌های زندگی احساس سنگینی می‌کنید، اما همچنین احساس می‌کنید که در پایه‌های زندگی خود به ثبات رسیده‌اید. اعتماد کنید که بهترین‌ها هنوز در راهند.
دیدارهای خود را به خاطر کار به تعویق نیندازید که شما اصلاً همچین فردی نیستید. روزهای منتهی به پایان هفته اگر احساس می کنید نیاز به این دارید که مرکز توجه خودتان باشید، به خودتان اطمینان کنید و تنها باشید. این کاملاً طبیعی است. این هفته بهتر است سرعت خود را کاهش دهید و به درون خود بپردازید. ارتباط مجدد با ارزش‌های خود می‌تواند به شما کمک کند تا هم به یاد بیاورید که توجه و انرژیتان اصلاً باید کجا متمرکز شود و هم تشخیص بدهید که در کدام مرحله از رشد خودتان قرار دارید. اگر چیزی حالا و اینجا نیاز به توجه شما دارد، شما آن را متوجه خواهید شد. حتی شروع ورزش یا پیاده‌روی واقعاً می‌تواند مؤثر باشد. در ساعت پایانی هفته دعوت ناگهانی فردی حس و حال شما را تغییر می‌دهد، چرا که برای خود شما و غافلگیری شما انگار ایجاد شده. تولد شما مبارک. شعار این هفته شما: وقت لغزش نیست. نمیگذارم خرد مشکلات من را از کارم باز دارد. دی در ابتدای هفته اگر از طرف یکی از اعضای گروه دوستان یا همکارانتان مورد انتقاد قرار گرفتید، زمان آن است که با این مسئله روبرو شوید. نباید فکر کنید که برای حفظ آرامش سکوت کنید. سکوت هرگز راه حل نیست. شما باید با پیش داوری‌ها و فشارهایی که بر شما اعمال می‌شود مقابله کنید. با این حال بهتر است این موضوع را با شفقت مطرح کنید تا شنیده شود و هیچ واکنش دفاعی ایجاد نکند. گروه شما نباید علیه شما باشد. آنها همیشه باید پشتیبانتان باشند. تا آخر هفته همه قادر خواهند بود این موضوع را حل کرد و دوباره از نو شروع کنند. ولی قدم اول انگار باید از شما آغاز شود. برای وجوهی که نگران آنها هستید، گشایشی در این زمان وجود دارد. انگار حتی قسطی که شما را فکری کرده به خوبی سر موعد پرداخت خواهد شد. تا میان هفته ماه کامل در برج تورس تغییرات بزرگی برای فرزندان شما را به همراه خواهد داشت که به نوبه خود روی زندگی شما هم مؤثر هست. از اولین روز مهد کودک گرفته تا استرس های درخواست دانشگاه، اکنون زمان آن است که با آنها فضایی برای رشد و یادگیری از اشتباهات خودشان را بدهید. این هفته ممکن است مقداری زمان آزاد غیرمنتظره به دست آورید. به جای استراحت طولانی در تخت، آرامش را در بازگشت به یک سرگرمی قدیمی پیدا کنید. کمک‌ها و مشورت‌های مردی سمبولا می‌تواند گره‌گشای مشکلات قانونی و دعوای شما با محیط قبلی کارتان یا با همسایگان باشد که آنها شما را مقصر می‌دانند. روزهای منتهی به پایان هفته اگر وقت خود را صرف پیدا کردن مقصر کنید، نمی‌توانید به مسائل مهمتر و سازنده‌تر بپردازید. این تایم بهتر است به احساسات خود توجه کنید، به ویژه اگر احساس سنگینی و خستگی کردید. بهترین راه برای دسترسی به خلاقیت و شناسایی بهترین گزینه‌هایی است که با این وضعیت احساسی شرایط شما را بهبود می‌بخشند. کافی است وظیفه خود را انجام بدهید. دعوت به میهمانی یا جشنی برای شادباش همه انرژی‌های منفی را از شما دور می‌کند و چون این میهمانی یک کراش یا گزینه عاطفی قدیمی را در کنار شما جای می‌دهد، احتمال جرقه‌های تازه برای رابطه بسیار متفاوتی را هم ایجاد خواهد کرد. شعار این هفته شما: آزادی مهمترین خواسته من است. نمی‌گذارم هیچ چیز مانع آن بشود. بهمن: ابتدای هفته برنامه ریزی کنید تا در دانشگاه یا محیط کار خود جلسه‌ای ترتیب دهید که در آن افرادی که از نتایج یک انتخاب و خروج یک فرد خاص از این فضا ناامیدی می‌کنند بتوانند گرد هم بیایند. این فضا می‌تواند مکانی برای کسانی باشد که علاقمند به نظردهی و مشورت هستند و می‌خواهند درباره وضعیت فعلی گفتگو کنند. این فرصت برای اشتراک گذاری نظرات و شنیده شدن صدای همه مفید خواهد بود. همچنین امکان ارتباط و برنامه‌ریزی برای مرحله بعدی جهت ایجاد تغییرات و اصلاحات را فراهم می‌کند. اتحاد با فعالان اجتماعی راهی عالی برای الهام بخشی به تغییرات مثبت در همه جاست. حتی از این محیط توجهات فرد صاحب سرمایه یا دانشی را به خود جلب و جذب می‌کنید. شاید شروع یک همکاری یا حتی یک رابطه متفاوت عاشقانه باشد. تا میان هفته ماه کامل در تورس
شوکی به زندگی خانوادگی و خانه شما وارد می‌کند. شاید به دنبال تغییر مکان نبودید، اما ناگهان خانه رویایتان برای فروش قرار گرفته، یا شاید فرصتی برای نزدیکتر بودن به خانواده یا داشتن زمین و خانه‌ای که همیشه می‌خواستید ایجاد شده. چرا این گزینه را بررسی نکنید و هزینه‌های آن را در نظر نگیرید؟ در غیر این صورت همیشه با این سوال باقی می‌مانید که اگر میشد چه میشد؟ پس هر فرصتی، هر چند ناگهانی و رویایی، شاید یک شانس خاص از سمت کائنات است. روزهای منتهی به پایان هفته ممکن است نتوانید با فکر کردن بیش از حد به جزئیات مشکلات خود اونها رو حل کنید. اگر بیش از حد روی جزئیات اتفاقاتی که اشتباه پیش رفتن یا ممکن است در آینده رخ دهند یا اینکه اصلاً تقصیر چه کسی است تمرکز کنید، از مسائل مهم، واقعی و قابل حل کاملا دور خواهید شد. اگر بتوانید بپذیرید که اوضاع به همین شکل هست، می توانید به دنبال یافتن تعادل و هماهنگی در نحوه مواجهه با شرایط باشید که در آن حالا قرار دارید. برای وجوهی که منتظرش بودید، در پایان هفته اتفاقات خاصی رخ می دهد. تماسی از افراد خانواده و برای سهم‌ها و تعیین تکلیف شراکت‌های قدیمی تمام نقشه‌های شما را هم تغییر خواهد داد. برای گردشی خارج از شهر کمی وقت بگذارید که به آن نیاز دارید. شعار این هفته شما: نیاز به نقشه اساسی و برنامه‌ریزی بهتری دارم. وقت خانه تکانی ذهنی است. اسفند. با آغاز هفته، مسئولیت پذیری به معنای پذیرفتن اشتباهات و اعمال خود هست و این هفته فرصتی برای آشتی با گذشته پیش روی شما قرار گرفته. ممکن است در گذشته حرف‌هایی زده باشید که یکی از دوستان نزدیک را ناراحت کرده باشید. اکنون بهترین راه این است که به اشتباهات خود اعتراف کنید و به جای نادیده گرفتن مسئله یا ایجاد ابهام، آن را حل کنید. احترام گذاشتن به احساسات آنها برای التیام و بهبود رابطه کاملا ضروری است. این رفتار باعث می شود پایه و ارتباط شما با دوست صمیمیتان قوی تر شود و نشان دهد که شما دوستی واقعی و صادق هستید که اصلاً اهل بازیچه قرار دادن نیست. برای برگشتن به محیط کار قدیمی تماس‌هایی دارید که حالا وقت گفتن و مطرح کردن شروط مربوط است. بدانید ارزش و لیاقت خود را باید بازگو کنید تا آنهایی که نمی‌بینند بتوانند متوجه آن شوند. این هفته ماه کامل در میانه هفته سرنوشت ساز و پر انرژی در تورس قرار دارد که به بخش سفر و ارتباطات شما تاثیرگذار خواهد بود. ممکن است برنامه‌های شما برای مسافرت، ملاقات‌ها و نحوه جابجایی‌تان دستخوش تغییرات ناگهانی بشوند. اگر احساس می‌کنید کسی از اطرافیانتان برای هماهنگی‌ها و برنامه‌ریزی‌ها اقدام نمی‌کنند، شاید نشانه‌ای باشد که شما باید نقش این رهبری را به عهده بگیرید. با قرار گرفتن سیاره زحل در مسیر مستقیم در نشانه شما، اگرچه تحت فشار هستید، اما به دست آوردن احترام بیشتری هم ایجاد می‌کند. برای واریزی‌های قدیمی وقت را تلف نکنید و خرید لازمی را حالا انجام دهید. حتی اگر فرصتی برای پیش خرید هاست، بهترین تصمیم گیری شماست. باعث سوددهی و موفقیت‌های بعدی خواهد شد. برای تماس‌های فردی از گذشته آماده باشید که هزاران دلیل عاشقانه برای برگشت دارد، اما یک نشان از تغییر ندارد. پس باید هوشیار باشید. روزهای منتهی به پایان هفته ممکن است احساسات گیج کننده‌ای در قلبتان وجود داشته باشد و شما را مضطرب کند. اما در عین حال در موقعیت بسیار خوبی هستید تا به عشق درون قلبتان دسترسی پیدا کنید و آن را به عنوان راهنمای خود انتخاب کنید. نیازی نیست که چیزی را ثابت کنید، تنها کافی است به خود اعتماد داشته باشید. به جای برنامه‌ریزی دقیق به جایی که قلبتان قرار دارد توجه کنید و ببینید که چطور می‌توانید هم از خودتان هم از دیگران در این شرایط حمایت کنید. تمیزکاری‌های پایان هفته را با دقت انجام بدهید که بیش از حد استفاده از لوازم شوینده مضر خواهد بود. شعار این هفته شما: قدرتم را نشان می‌دهم و راه خود را باز می‌کنم.